یک بار یک در باز ما خوش آمدید میگم. اور امروز روز پنجشنبه است، سیم روزه دیگه. کم ذره طبیعت از ما دل از ما که از کم گرنگی بود. همزه خاطر آمدم این طرفی کرخسر دیم. گفتم برای شما اینی چیزا رو نشون بدم، کرخسر دیم را نشون بدم دیگه. تشکر بسیار از دوستا، از برادرها که مر سیل منن، مر سپورت نن دیگه. بعضی وقت ما کسی ترگب میزم که نزدیک حقایق است، از حقیقت دور نیه. این یک مسئله از ما نبود، مسئله در دویم خانه علمی مسئله است که آجکل بچه از دست مور از شنخوری باد کسته دیگه. اگر کسی اگر دلازاری شده باشه و معذرت خواستم دیگه. اینی چیزا شماره دیم را نشون بدم که اینی درای دیم یک دیگه چیزا دیوار استارت کردن اینا، تاکه آو که است همینجی باید روک شونه یا آو کم شونه اگر سیلاب زیاد شونه دیگه جور باشین. اینی دوستا یک ریزه یک دیوار از اینجی بال کردن تاکه اگر از اونجی آو زیاد شونه خود اینجی آو استارت شونه، پریشر آو کم شونه. چیزی وقتی سیلاب که مایا ده یخیا بارشا که زیاد میشه دیگه. یعنی یک چیزا جور شده. اینجا کماو بارش استاده نزدیک کوه. شما را اینالی ما مورم کرخسر دیم رم نشون میدم که دبلی زوم کار شده. یعنی دوستا این طرف هم که سر را بند کرده را یاوره این چیزی دیم کرخسر یعنی را بند کرده، یعنی دیوار بال شده اینجی سیلکن. یک خوب اقدام کرده که آینده کسا سیلاب نه سیل نه تبایی ده هزارتان بلاک یک بلاک دو نشنه. یک قص من دیم ماو کم است. کوشش نم که پیش برم، شما را از پیش نشون بدم کرخسر دیم را. یعنی کار شده دبلیزی را تازی یک حد را بند کرده. اینجیم دیوار بال کردن دیده که او اوسون زیاد تیر نشنه. یعنی دوستا کرخسر دیم که او نه होने के बराबर او بسیار کم ایج نیه دیگه تقریبا. حالاکی زیاد بارشا شد امسال دی مای مارچ خصوصا شاو روز بارش کرد، دو روز کنتینیو بارش کرد، 3 روز بارش کرد، لیکن او کسی در زمین جذب شده. اگر در یخیا اگر یک بارش شونه در مای جنوری دیگه تبایی مونه. और نیم کوی چیلتن برف حالی خارتر زده دوستا در ای دیم چیزا که خارتر است. موتورسایکل هم در نمیتونه ایسون گاڑی میمد، موتورسایکل هم میمد. حالی که 4 طرف خارتر زده और موتورسایکل اونجی استکنی باید 30 روپیه اینجی بدی، 30 روپیه هم در شروع دیم هم دو کسا دمنه کرخسا که شما داخل موشین 30 روپیه اونجی باید بدی. بدماشی ٹیکس یعنی نزدیکی دیم اینی کو
یعنی هم یک رای آو است دوستا روزای بارش آوازی در را کسا زیاد مایا این روی داری کسا और इंजि रही और कैसा ना जोर कदन दबले रिचेस की माइस टाइम कि आओ द इंजि ज़्यादा प्रेशर ना रहा या इंजि रोक शुना यानी एक रेजर डैम इंजि तैयार कदन एंड एक दिन टोनी समिस्ता या जाजर गोया खुदा खिगना तक जा दही माई रोज़ा चक्कर आमदन यानी एक दिगा रेजा डैम ये नजी दर्रा के साथ दर बारिशा आउजियात माया जिंजी दिगा रेजा डैम इंजी दरा ऐसी जोर शुदा इनिम कोआ एक दिन आ जाए उनकी कद्दू द में रेजा औलादाई खमदा खादिम कोक मुखर और दा चिकारना क्या मुझे शिश्ता दिया मसरूफ यानी बले कोई चिल्टन तो खिन दोसा चिकस बर्फा हमसे बारिशा की ज़्यादा शुदा दिखा यानी बले को बर्फ और बिसार यख हवा में चला दे रोज़ा यख कैसा ज़्यादा दिखा उम्मीद तुम कि इमरोज़ी वीडियो कैसा खुश माया और चैनल अजमरा काजिम व्लॉग्स लाइक सब्सक्राइब किन और जोर बाशिन।